اینا سیر، درختل انگوره. 5 کیلومتری شهرستان لردگان. سلام خدمت همه دوستان، امیدوارم حالتون خوب و هیچ مشکلی داخل زندگی نداشته بود. به مسئول کسی که خواست ایمون تقسیم بندی کنه چه تدریس کنیم زنگ زنیم که باید حتما حضوری بیاین. الان هم ساعت 5:30 حدود نیم ساعته که داخل زاده حرکتی کنم و که یه صبونه بخرم توقف کردم و ایچه یه ماشیده سیرم یا اون ماشی زیاده خونه بی و یه ماشیده سیرم که بازن خواهم به کارتر کردم. حالا بریم یه صبونه بخریم بعدشم خب این ماشینه که تازه خریدم. سلام آقا، خسته نبا آقا. لطفاً دو تا کاسه ها شلوت کنیم. رشته بیم بید دستتون در نکنه. خیلی ممنون. حالا دفعه قبلی نترسون که یه آش هستی تو معرفی کنم قضانه یه آش رشته و شیگون داخلش رشته لوبیا، نخود و چند نمونه سبزیزاته. یا مایه سفید رنج هم ششک محلیه که و شیزنه چه خوشمزه تر رو بود و پیاز داغ هم وش اضافه کنم. خب قیمت 2 تا کاسه آش، یه قهوه، یه چای حدود $1.5 شد که واقعا نسبت به بقیه کشورها ارزونه، ولی خب حقوق چندانی بهمون نمیدن و جنه میشد خیلی خوب زندگی کرد داخل ایران. خب دوستان، بعد از 2 ساعت رانندگی رسیدیم به شهر شهرکوت. نسبت به دفعه قبلی 1 ساعت زودتر اومدم چون ماشین خیلی بهتر بود نسبت به قبلی. حالا این استان خیلی مسافر داخلش رفته آمد میکنه. اینا چادرهای مسافرانی هستن که اومدن اینجا.
متاسفانه داره آموزش پرورش یه جایی دور افتاده رو بهم گفتش باید برم تدریس کنم. الان هوا اینقدر گرمه، اینقدر خوابم میاد که اومدم یه قهوه داخل کافه بخورم. دوستان واقعا اینقدر خوابم میاد، اینقدر هوا گرمه چی گفتن نداره. حالا چشامم پف کرده از بیخوابی. خب اطلاعاتی که درباره این شهر باید به شما بینندگان عزیز بدم اینه که شهر کرد مرکز استان تامال بختیاری حدود 250,000 نفر جمعیت داره و زبان این مردم شهرستان فارسی هستش با لهجه ده کردی گفته میشه. از سوقات‌های این شهر میتونم به اثر طبیعی، جاز، صنایع دستی به ویژه فشن و نمد اشاره کنم. دیگه چی بگم واسه تون؟ قدیمی ترین آثار انسانی چشم شده داخل این شهرستان به حدود 10 الی 11,000 سال پیش یعنی دوره پارینه سنجی برمیگرده و حتما امروز به موزه این شهرستان میرون و از اونجا فیلم برداری میکنیم و اینجا اداره آموزش پرورش به من گفته باید برم روستای عدوج، از اونجا به دانش آموزان تدریس کنم و باید قبل از هر چیزی که موافقت کنم باید برم اونجا رو ببینم چه زورزایی هستش. اگر شرایط خوبی بود حتما موافقت میکنم. اصلا موزه باستانی کاسه سفالین زرین گذری میگیره اینجوری دقیق نگیره. چشم. آره چشم. متاسفانه نمیذاره دقیق از اینجا فیلم برداری کنی. بخاطر همین اومد. این خط میخی نوشته شده فکر کنم. معنیش هم نوشته ای خدای خدمتش هم به هزارایی دوم قبل از میلاد برمیگرده. آجر نوشته ایلامی از دوره هوتلوتوش اینشو شیناک پادشاه دوم ایلام میانه.
حوزه سفاجری اینا به هزاره اول قبل از میلادی برمیگردن. ببینم این دیگه چیه؟ یه چیز خاصی نیست. آره نوشته دیگه خطرنج حمام منقل دوره خواجه، نمیدونم چی. این هم چه تاب شعرن چه دیگه قدمتشو هم ننوشتید، نمیدونم چه سالی نوشته شده. اینجا هم چه چیزی نیست. بله از سوم چهارم پیاله سفالین با نقاشی زیر اینا سکه های دوره قاجار هستن که حدود 200 سال پیش برمیگردن. این سکه هم سرنچه های دوره ایلخانی و افشاری هستش. هزاره اول قبل از میلادی، خمره سفالی دوره اسلامی، این دوره اشکانی. این خیلی قدمت داره. این یه نوع سنگ قبر چه بوده؟ قرن 4 و 5 هست. این هم یه نوع سنگ قبره. ساسانی، سکه ها متعلق به دوره ساسانی هستش. سکه های دوره پارتی و واقعا خودم نمیدونستم این شهرستان اینقدر قدمت داره. دوستان واقعا هوا به شدت گرمه و یه مغازه دیدم که واقعا از لحاظ ادویه، سوغاتی و فراورده های دامی کامل بود. اینا جردوهای تازه هستن، بادام، جردوی پوستکنده دیگه. اینا سیر
انجیر خوش شده دیگه. این پسته کیویه. مردم ایران باور دارن داخل فرهنگشون باور دارن که دود کردن اسفند باعث دور شدن چشم بد و ضد عفونی کننده هستش. اول این قسمت رو بهتون نشون بدم. اینا گل محمدی هستن، لوبیا، این تره کویی. من راستیاتش بیشتر چیزا رو نمیدونم، یعنی کلن صاحب مغازه هم حاضر نشد که اینا رو بگه بهمون. دیگه بیایم این سمت. اینا تروشی هست، تروشی هایی که خودشون درست میکنن. اینو که میبینین این قاراست، از گوسفند و بازدهی میشه. اینا هم خودکش کرد. عسل کویی یعنی عسل طبیعی. این هم بقیه مثلا که داخل قابلمه. سوغات این شهر اکثرا مواد گیاهی، داروهای گیاهی و جز و سوهان هستش. جز چندین نمونه وجود داره، حالا خودتون هم میتونید اونا رو ببینید. بستگی به درصد پسته‌هایی که داخل جزا هستن قیمت جزا با هم دیگه فرق داره. اینا هم توت خوش شده هستش، انجیر خوش شده و نبات هایی که به صورت فله‌ای کیلویی فروخته میشن. سوها این وسیله که میبینین داخلش آب جوش هستش که مسافرانی که از اینجا رد میشن میتونن آب جوش خریداری کنن و چای درست کنن. از حدود 2 سال رانندگی بالاخره رسیدیم. بگم الان داخل روستاییم که انگورش معروفه، یعنی خیلی انگور داره. حالا خودت انگور رو مشاهده کنی. چاله چقدر قیمتشون؟ اینو 30، انگور قرمز 50. درسته. بلوال چنده؟ 50 تومن؟ 45 تومن؟ ستون در نکن. اینو نه خودتوی کاری؟ خودتو مارکتونه؟
اجازه است با این لحظه فیلم بگیرم؟ آیا هم درخت انگوره. حالا که اجازه بچه و باقش فیلم بگیریم باید چند کیلومتر بساییم، 1 کیلومتر بساییم. اسم روستا هم روستای صالحاته، یه حدود 10 کیلومتری شهرستان لردگی. دوستان الان داخل روستای تنکلوره هستیم، 5 کیلومتری شهرستان لردگان. این روستا به قابلمه و مایتابه و اینجور چیزا معروفه. کلا از جنس روی همه چیزش. اگر ماشی رو دلش ماشی خوبی بیا تا ما ماشی معاوضش کنیم، یه مقدار دیگه هم سرش بدیم. حالا هم بریم پیش نگیم صدر
پیام پیلنر اصلا هیچ سیناریو نیست. یه تمام یه تازه بود. Jetzt je moment, wo jetzt Simon. Este ماشین بدن نمی‌رسون. ان شاء الله فردا یه تست کنیم. منو درست. سناریو درست. بعد فکر کنم میشه انگلیسی. لازمه ماشین باید نشون بده کارشناسی شرطی، کارشناسی رنگ، موتور، مکانیک نشونش ده؟ نشونه؟ نباید نشونش بگیم بدون رنگ سالم ما قانون از شخص سالمی سید دورج سمانه دماشین دماشین اسمانتی بار سولی فاکتور
چیزایمون ابراهیم بشین دست دمه خیلی خوشونه قربونه نه خدمت این مردم اعتراض نکنن بهتر هم بروشیلی و خودو یا امونگوه میدونم بیرون فیلم شلایلی کلن آردش خمیرش کلن خراب بودی درونش نام سهرم اصلا هم هستن الان داره ندام میکنه بروه خبری هفتاد و شش 79 خیلی ممنون